تا کنون کردی چنین اکنون مکن، تیره کردی آب را افزون مکن. حضرت مولانا می‌فرمایند که تا حالا زندگیت رو تا این سن با من ذهنی جلو آوردی و دیگه این کار رو نکن. آب زندگیت رو تیره کردی، دیگه بیشتر از این تیرش نکن. ما با من ذهنیمون به جسممون آسیب زدیم و جسممون رو بیمار کردیم. روابطمون رو خراب کردیم. خانواده‌مون رو دچار مشکل کردیم. در تربیت فرزندمون اشتباه کردیم. در روابط کاری دچار مشکل شدیم. شغلمون رو از دست دادیم. به لحاظ مالی دچار مشکل شدیم. به لحاظ هیجانی درونمون پر از خشم و کینه و نفرته. به لحاظ فکری فکرهای تکراری منفی و مخرب داریم. ما همه چیز زندگیمون رو خراب کردیم چون با من ذهنی زندگی کردیم تا حالا و خداوند در مرکز ما نبوده. من ذهنی به ما گفته چجوری فکر کنیم، چجوری احساس کنیم، چجوری رابطه برقرار کنیم، چجوری بچه تربیت کنیم، چجوری کار کنیم، چجوری پول در بیاریم و همه چی خراب شده. تا کنون کردی چنین اکنون مکن، تیره کردی آب را افزون مکن.